سلام به روی ماهتون. من شقایق هستم. به کانال یوتیوب من خوش اومدید. امروز میخوام سالاد روسی درست کنم که هم خیلی خوشمزه است و هم خیلی خوشگله. میتونیم تو مهمونیامون و مجلسامون از این سالاد خوشمزه کنار غذاهای دیگه استفاده کنیم. بریم با هم دیگه مواد اولیه‌اش رو ببینیم. برای درست کردن این سالاد ما احتیاج داریم به 5 تا تخم مرغ که من از قبل این تخم مرغ رو آب پس کردم. احتیاج داریم به 3 تا سینه مرغ که من این مرغ از قبل آب پس کردم. احتیاج داریم به گردو، سس مایونز، پنیر چدار که اینجا من از مغازه ترک‌ها تهیه‌اش کردم که اینجا بهش میگم پنیر کاشار، ولی تو ایران به همون اسم پنیر چدار میتونید تهیه‌اش کنید که ما باید این پنیر رو رنده کنیم. و یه مقدار انگور که میتونید انگور تک رنگ انتخاب کنید یا انگور دو رنگ. من برای اینکه یکم خوشگل‌تر بشه از انگور دو رنگ استفاده کردم. موادش خیلی زیاد نیست. بریم با هم دیگه شروع کنیم. خب من با مرغا شروع کردم. مرغایی که آب پس کردم خرد میکنیم این شکلی. خب دوستان، من مرغا رو آماده کردم. می‌خواستم اینو بهتون بگم که شما حتما مرغا رو با ادویه و نمک آب پس کنید تا حسابی خوش‌طعم بشه. مرغامون آماده شد و من الان گردو رو میخوام خرد کنم. گردو رو میتونید هم تو دستگاه میکسر یا دستگاه غذاساز خرد کنید یا مثل من با چاقو. فقط گردو خیلی نباید ریز باشه، انقدر که زیر دندون احساس بشه. الان من گردو رو خرد میکنم و بهتون نشون میدم. مرغمونم آماده شد. ببینید تقریبا به همین اندازه، نباید زیاد خرد شه. خب تو این مرحله تخم مرغامون رو باید رنده کنیم. حتما باید به تخم مرغامون وقتی که رنده کردیم نمک و فلفل بزنیم. تخم مرغامونم رنده کردیم. خب الان من میخوام پنیر رو رنده کنم. من به نصف این پنیر نیاز داشتم که نصفش رو برمیدارم و بقیهش بمونه. پنیرم بهتره با رنده درشت رنده کنید. خب من پنیرم رنده کردم و آماده کردم، میذارم کنار. خب تو این مرحله باید انگورا رو به این شکل از وسط دو نصف کنیم. ببینید همه انگورا رو به اندازه مساوی به دو قسمت تقسیم میکنیم. خب من دوربین رو آوردم نزدیکتر که بهتون نشون بدم. به این شکل باید انگورا رو به دو قسمت مساوی ببریم. اون مقدار انگوری که احتیاج داریم رو به همین شکل آماده میکنیم. سعی کنید از انگورای یه اندازه استفاده کنیم، یعنی یکیش کوچیک یکیش بزرگ نباشه، همشون یه اندازه باشه. خیلی قشنگتر میکنه سالاد ما رو. خب دوستان، شما مثل من میتونید ظرف مورد نظرتون رو که انتخاب کردید با یه مقدار کلم و کاهو سطح زیری سالادتون رو تزیین کنید. من به این شکل، همینطور که میبینید به این شکل برگای کلم و کاهو دور ظرفم چیدم و میخوام مواد سالادم رو وسط این کلم و کاهو بذارم تا خوشگل تر بشه. بریم با هم دیگه مراحلش رو نگاه کنیم.
خب دوستان، چیزی که من میخواستم راجع به سس مایونز بهتون بگم، بهتره که سسمون رو توی ظرف مخصوصی بریزیم که بتونیم خیلی راحت روی سالاد پخش کنیم، چون ما هر لایه رو که میذاریم باید یه لایه مایونز بریزیم. به خاطر همین بهتره از یه ظرفی که سطح خیلی نازکی داره استفاده کنید یا از قیف و ماسوره استفاده کنید. من توی این ظرف ریختم که خیلی راحت بتونم مایونز رو روی سالادم پخش کنم. حالا موقع کار شما خودتونم میبینید. خب ما تو شروع اول یه مقدار از این مایونز میزنیم زیرش، ببینید به این شکل، و بعد شروع میکنیم به چیدمانمون. از مرغ شروع میکنیم به همین شکلی که میبینید. خب یه مقدار مرغ گذاشتم و بعد از دوباره باید از این مایونز به این شکل، چون باید حتما مایونز داشته باشه که این موادی که میریزیم به هم دیگه خوب بچسبه. تو مرحله دوم پنیرش رو میریزیم. بعد از دوباره باید باز با سس مایونز خیلی کم از روش بریم. سعی کنید از مایونز کم چرب استفاده کنید که مصرفش هم زیاد نباشه. خب بعدش پس شد یه لایه مرغ گذاشتیم، بعد سس مایونز ریختیم، بعد پنیر ریختیم، بعد از دوباره روش سس مایونز و توی این مرحله تخم مرغ بهش اضافه میکنیم. و باز از دوباره از این مرحله گردو بهش اضافه میکنم و بعد از دوباره باز مایونز، بعد مرغ، از دوباره سس مایونز رو بهش اضافه میکنم و بعدش تخم مرغ. همینجور مراحل رو میریم بالا تا جایی که موادمون هستش. بعد بهش تو هر ردیف تخم مرغ و گردوها رو اضافه کنیم. یکم با دستمون میتونیم فشار بدیم، زیاد نه، یه مقدار کوچیک که فشار بدیم به همین که بهتر میچسبه. سعی کنید مایونز رو به همه قسمتاش بزنید، خیلی نازک، برای همین گفتم بهتره با ماسوره یا با قیف بزنید دیگه. و الانم پنیر، ما تقریبا همه مواد رو روی همدیگه گذاشتیم. توی این مرحله به کمک یه لیسک یکم بهش حالت و فرم میدیم. ببینید شما میتونید اینو به هر شکل و طرحی که دوست دارید در بیارید. من خواستم شبیه کیک بشه، این شکلی درستش کردم. میتونید مثلا حالت بیضی درست کنید، میتونید اصلا توی ظرف درست کنید، بستگی به ذوق و سلیقه خودتون داره که چه شکلی میخواین درست کنید. حتی به شکل خوشه انگور، من یه بار به شکل خوشه انگور درست کردم، خیلی خوشگل شده بود. به این شکل با لیسک یکم بهش حالت دادم و بعد همه دورش رو باید از دوباره مایونز بزنم. قشنگ دور تا دورش باید مایونز داشته باشه که ما بتونیم انگورا رو روش کار کنیم. همینطور که میبینید من دور تا دور این سالاد رو با مایونزی که اضافه مونده بود همه سطحش رو مالیدم. آن میخوام با انگورامون شروع کنم به تزیین روش به این شکل.
مثل همیشه تا انتها به ذوق و سلیقه خودتون داره که دوست دارید چجوری روی این سالاد رو طرح بدید انگورا رو. یه ردیف مشکی و یه ردیف انگور سبز. اگه خوب اینو ماینه زده باشید اصلا نمیریزه این انگورا و قشنگ سفت میچسبه به دیواره های سالادمون. دوستان این سالاد خیلی خوشمزه است. اگه شما یه بار این سالاد رو درست کنید عاشقش میشید. خب دوستان سالاد ما هم آماده شد. من با کمی جعفری تازه تزیینش کردم. امیدوارم شما هم درست کنید و از خوردنش لذت ببرید. اگه از این ویدیوی من خوشتون اومد لطفا کانال منو سابسکرایب کنید، لایک کنید تا منم دلگرمی داشته باشم و ویدیوهای بیشتری درست کنم. مرسی که تا اینجای ویدیو همراه من بودید.